اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. آیت 187 از سوره بقره است. در یادتون باشد درس گذشته ما درباره فرض شدن رمضان، روزه بیماران، روزه شخصان مسافر و این چنین درباره بعضی گناهایی که در رمضان کرده می شود و کفاره اش صحبت کرده بودیم. امروز هم یکی از موضوعهای مهم دیگری رمضانی هست. خواهران عزیز، خیلی که میدانیم اساساً شکننده های روزه قصدن خوردن و نوشیدن و جیما کردن است. آره، همخوابگی با شوهر یا همخوابگی زن و شوهر روزه رو میشکند و هم کفاره فرض می شود و این چنین خوردن و نوشیدنی که دانسته بر اعلا میخورد که در همین مسئله انشاءالله این آیت به شما روشنی می اندازد. الله در آیت 187 سوره بقره میگوید: احل لكم لیلة الصیام الرفث الى نسائکم هن لباس لكم و انتم لباس لهن. ای مؤمنان، برای شما در شبهای رمضان همخوابگی با زنهایتان حلال است. یعنی شما می توانید شبهای رمضان با همسرانتان با زنهایتان همخوابگی کنید. آنها لباس شما هستند و شما لباس آنها هستند. اولا بیاید ببینیم سبب نزول این آیت را. خواهران عزیز، در اول فرض شدن روزه در یک قول در تمام شبهای رمضان همخوابگی جایز نبود. در قول دیگری که راجح ترش هست و در کتاب‌های صحیح آمده است، اگر یک نفر یک کمی در اول شب خواب کند، یعنی در وقت اذان یا بعد از نماز شام خواب کند، بعد از این برای خوردن هم حرام می شد و نوشیدن هم و همخوابگی هم. مثلا شما روزتان نکشادید و یکم خوابتان برد، دیگر خستید که وقتی روزه کشایی گذشته است، الکی برای شما خوردن و نوشیدن و همخوابگی حرام میشه. گویا که شبش هم شما روزه‌دار بودید که این برای مسلمان ها خیلی مشقت شده بود. و اینجا یک چند دلیل آوردگی هستند که بعضی از صحابه های حتی بودن که بیهوش شده بودند وقتی که یکم در اول شب خواب کردند و دیگر هیچ چیز خوردن نتوانستند و بعداً یک روزی پیشتره همان شبش باز یک روز دیگر روزه گرفتن. و این چنین احادیث زیادی دیگر از خواهران عزیز چه در بخاری مسلم و کتاب های سنن که صحابه های بودن که از این که شبهای رمضان همخوابگی جایز نبود با همسرانشان نزدیکی میکردند و بعدا خیلی پشیمان میشدند. از جمله حضرت عمر که به پیامبر میگویند که من گناه کردم که چیکار کنم. بعدا این آیت نازل می شود که نه، برای شما ای مسلمان ها در شب همخوابگی حلال است. در روز میدونیم که گناهی کبیره است و هر کسی که روزانه قصدن همخوابگی میکند او باید یا 2 ماه پی در پی یگان روز قد نکرده روزه گیرد یا اینکه 60 قم بغل را سیر کند. در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه زنش اگر روزگی داده باشد زنش هم عیناً همین گونه کفاره میدهد. اما مثلا در مذهب امام مالک رضاگی نارضاگی زن رابطه ندارد، در کدام حالت نباشه هم کفاره میدهه. اما ابو حنیفه رحمت الله علیه میگن زنی که در روزانه رمضان شوهرش او را مجبور کرد، عموما نمیخواست و اما همخوابه شد، و قضای همون روزش را میگیرند اما کفاره نمیدهد. اما زنی که او هم بریزاگی یا اینکه میل داشت به خواهش خود، او هم مثل شوهرش عیناً 2 ماه پی در پی روزه میگیرد و یکی در بین حیض شود همون حیض ها رو نمیگیرد و باز بعد از پاک شدنش یک بار دوام میدهد. یا اینکه چیکار میکنند؟ 60 قم بغل را سیر میکنند. 60 قم بغل را یک بار جیغ زده هم میتوانند سیر کنند. یا اینکه خام برای 60 قم بغل خوراکی برای هر یک نفرشان 1.5 کیلو که 90 کیلو می شود 90 کیلو برنج و یا ارد تقسیم می کنند. اما خواهران عزیز، بجز این آدم گناهکار می شود که باید به این چی کند؟ توبه کند. اکنون شبش چه؟ شبش بعد از این که وقتی اذان شد تا وقت سحرخوری همخوابگی حلال است، چون که الله چی میگوید؟ احل لکم لیلة الصیام الرفث الی نسائکم. ای مسلمان ها، برای شما حلال است شبهای رمضان همخوابگی کنید. که مشکلی این است که خواهرها
تا حال همین قول در نزد بسیار خواهرها هست که مثلا سوال میدین که همخوابگی آیا در شب رمضان جایز است یا نیست، در حالی که آیت صراحتا آمدگی است در روزش گناه است و شبش باقی ندارد. و حتی حدیث حضرت عایشه است در صحیح مسلم که یک مثلا بعد از همخوابه شدن غسل کرده نتوانستید و الکی اذان شد، شما روزتون رو نیت کرده گرفتن میگیرید و در وقت اذان غسل کرده نماز میخوانید. یعنی یک برای غسل کردن وقت نشده باشد هم روزتون قضا نمیشود. حضرت عایشه میگویند پیامبر صلی الله علیه و سلم بعضا چی در شبهای رمضان چی در دیگر وقتها جنوب برمیخستند و روزدار بودند، بعدن غسل کرده نماز میخواندند. یعنی بعضی میشود که علل خصوص در قشلاق و در تاجیکستان احوال سویت کشی بعضا میشود که برای یک بار غسل کردن وقت نمیشود، در اینجا روزه رو میگیرند و اما نماز بابنوت حتما چی میکنند؟ غسل میکنند. یعنی روزه شون همین کتی روزه هم شکستگی حساب نکنید که گویا روزه باطل شد. و الله میگوید هن لباس لکم و انتم لباس لهن، زنهایتان لباس شما و شما لباس زنهایتان هستید. یعنی یکی از جمله های خیلی کنایوی پروردگار است. خیلی که میدانید نزدیکترین چیز به ما این لباسمون هست که ما را از خنکی و از گرمی نگاه میدارد و این لباس ما هست که اساسا یک نفر رو به لباسش دیده ما زیادی بها میدهیم. لباس چرکین یک نفر رو دیده میگیم انسان چرکین است، داره لباس تازه یک نفر رو دیده میگیم لباس تازه دارد. و این چونین لباس ما رو پنهان میکند، عیبهای ما رو پنهان میکند و چه خیلی گفتم خیلی به ما نزدیکترین چیز برای شما لباستان هست. و پروردگار چه میگوید زنهای شما لباس شما و شما لباس آنها. یعنی شما همدیگر رو باید عیبهایتان رو بپوشید، با همدیگر خیلی نزدیک هستید و این چونین زن شما اخلاقش کارهایش نشان دهنده بعض اخلاقهای شما است، چون که شما با همین انسان که زندگی میکنید مثلا یک انسان خیلی بد اخلاق رو دیده گمان نکنید که زنی که با این همه سال زندگی کرد کلا به این راضی نیست، برای اینکه این رو قبول کرده است و میگونه چندین سال زندگی کرده است. یعنی لباس که خیلی چیزها رو بیان میکند، زنی که شما با او زندگی میکنید یا شوهری که شما رو خواستید و با او زندگی میکنید، اون هم خیلی چیزهای شما رو بیان میکند. و چیزی اساسی اینجا چی است؟ با هم خیلی نزدیک بودن زن و شوهر رو پنهان کردن عیب‌های همدیگر است. یعنی وقتی که زن عیب‌های شوهرش رو در همه جا میگوید یا شوهر عیب‌های زنش رو میگوید، سبحان الله اینها زن و شوهریه که باید باشن نیستن، لباس همدیگر نیستن، برعکس عورت یکدیگر هستند که همدیگر رو شرمنده کرده میگردن. و در دوامش الله میگوید علم الله انکم کنتم تختانون انفسکم فتاب علیکم و عفا عنکم. الله دانست که شمایان به نفسهای خود خیانت میکنید. یعنی یک شبها به زنتون نزدیکی میکنید در حالی که شبهای رمضان چه خیلی گفتم در اول جایز نبود و با به گناه دست زدن به خود خیانت میکنید. برای همین الله گناههای شما رو بخشید. یعنی اگرچه شبها بعضی شما اگرچه جایز نباشد هم شبهای رمضان با همسر خود نزدیکی کرده باشد، پروردگار گناههای شما رو بخشید و چه هست؟ و عفا عنکم، و از گناههای شما گذشت. یعنی سبحان الله، هم پروردگار توبه شما رو قبول کرد و هم شما رو عفو کرد، شما رو کاملا بخشید. میگوید اگر کسی که در شبهای رمضان پیش از نازل شدن این آیت به نفس خود زوری نکرده نزدیک شده بود. و در دوامش میگوید فالآن باشروهن وابتغوا ما کتب الله لكم. الان از این پس میتوانید شبها با همسرانتان نزدیکی کنید و همان فرزندی که برای شما الله نصیب کرده است، یعنی بعد از همخوابگی به دست بیاورید. معنیش این است که بعد از همخوابگی یا با همخوابگی شما برای خود فرزند طلب کنید. و خواهران عزیز چه خیلی گفتم، ماه رمضان ماه تربیه نفس است. یک انسان نفس خود را که اساسا انسان بدترین دو نفس داره یکی نفس شکمش که به چه حرام ها دست نمیزند، برای خوردن آدم ها به چه کارها دست نمیزنند، و یکی شهوت است که اکثریت گناه های مردم از جهت شهوت هست. و در همین 3 روز رمضان پروردگار میخواهد ما حتی شهوتی که حلال است از آن دست کشیم. در اول شب و روز بود، بعد از این آیت فقط روزانه بود. پروردگار میخواد شما 3 روز رمضان
شهوت خود را چه زن و چه مرد بالایش حاکمیت کنید به خاطر الله 3 روز روزانه تماما به همسر خود نزدیکی نکنید تا که تربیه نفستون شود، تا که یاد بگیرید خود را داشتن رو. وقتی از حلال داشتید از زنا البته خودداری کرده میتوانید. یعنی یکی از این که پروردگار میگه لعلکم تتقون کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون درس پیشتر گرفته بودیم. یکی از راه های تقوادار شدن شمایان است که شما یاد میگیرید بالای شهوت خود حاکمیت کردن رو. و از همینجا خواهران عزیز علمای زیادی هستند در کتاب های فقه که میگویند هر کسی که میداند که یکی مثلا با آغوش گرفتن و نزدیکی کردن شاید به جیم رود، همخوابگی رود، علل خصوص جوان ها روزانه حتی به بوسیدن و آغوش کردن هم نزدیکی نکنید. یعنی مثلا بعضی وقت می شود انسان هایی که میگن بوکی ندارد اما بدن خود را به دست گرفته نمیتوانند. یعنی این رو بعضی ها حتی مکروه میگویند که روزانه هر چی میتوانید از نزدیک شدن به جماع دور شوید، مگر اینکه انسان کلا به خود باوری داشته باشد که در این باره حدیث حضرت عایشه است. و الله میگوید پس از این آیت شما میتوانید با همسران خود نزدیکی کنید و طلبی همان رزق داده الله یعنی فرزند کنید. و کلوا و اشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر. و شما می توانید بخورید بنوشید تمام شب و این هم خوابگی هم برایتان حلال است تا زمانی که سفیدی صبح نمایان نشود از تاریکی شب یا از رسمان سفید و رسمان سیاه. اینجا کنایه از صبح و کنایه از شب آمده است که تا اینکه صبح صادق بدمد. و پیامبر صلی الله علیه و سلم به صحابه ها میگفتند که بلال یکم بر وقتر اذان میگوید، شما به اذان بلال اهمیت نداده خوردن گیرید تا اینکه عبدالله ابن ام مکتوم اذان بگوید. و اساسا تا چه؟ تا صبح صادق یا همان صبح مستطیلش میگویند که در اطراف آسمان پیدا می شود. یک کم روشنایی تا آن وقت خوردن و نوشیدن حلال است که پیشتر چه بود؟ اگر یکی خوابت برد دیگر با همان تمام تو نمیخوردی. ثم اتموا الصیام الی اللیل. سپس میگوید الله تا شب روزتان را دوام دهید. تا شب شما نخورید ننوشید و همسر نزدیکی نکنید و در حدیث زبانتان را هم نگه دارید که برابر زبان شما هم روزه گیرد. ولا تباشروهن و انتم عاکفون فی المساجد. و اصلا وقتی شما در مسجد در اعتکاف هستید به همسرتون نزدیکی نکنید. یعنی خواهران عزیز میدونیم که یکی از سنت های ماه رمضان اعتکاف نشستن است. معنای اعتکاف نیت میکنید که یک مدت در مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه و مذهب امام مالک یک شبانه روز کمترینش باشد. در دیگر مذهب ها 1 ساعت و 2 ساعت هم میشود. نیت میکنید که در مسجد مینشینید و عبادت میکنید و فقط نشسته سبحان الله گفتن یا به مسجد در آمده حتی درباره پروردگار و آخرت فکر کردن همین یک اعتکاف است. پیامبر فقط در ماه رمضان اعتکاف نشستگی هستند و 10 روز آخرش و 10 روز آخرش اعتکاف می نشستند که میدونم در 10 روز آخر رمضان شب‌های چه است؟ شب‌های قدر است. و وقتی کسی اعتکاف می نشیند از اعتکاف غیر از ضرورت بیرون برآمدنش جایز نیست. تو نیت کرده که 1 روز 2 روز یا 10 روز یا چند روز در مسجد می نشینی، نباید در غیر ضرورت بیرون برایی مگر خیلی ضرور شده بیماری یا چیز دیگری. و حتی خواهران عزیز همسران پیامبر اعتکاف می نشستن به اطرافشان چادر کشیده. و پس از مرگ پیامبر هم آثار است که همسران پیامبر اعتکاف را در مسجد نشستن را دوام می دادن. یعنی کسی نمی گفت که زن چی است تو اعتکاف نشینی چی است. نه، زنها اعتکاف می نشستن. بعد از مرگ پیامبر هم زنهای پیامبر به اطرافشان چادر کشیده اعتکاف می نشستن. اعتکاف خلوت شما هست با پروردگار و کلن از دنیا مقاطعه کردن یا که تمامی پیوست هایتان را شکستن با دنیا که شما همه چیز را ترک میکنید و داخل مسجد میخورید مینوشید آنجا ذکر میکنید نمازتان را میخوانید. مسکن شما یا گفتیم جای زندگی شما چند روز به خاطر الله اعتکاف میشود که پروردگار این سنت را زنده کردن را برای زنها هم نصیب کند. تا امروز میدانیم
الحمدلله برادران تاجیکی هستند که اعتکاف می نشینن، اما در وقت درباره اعتکاف زنها می رود گویا این چیز حرام بر این صحبت میکنند، در حالی که همسران پیامبر اعتکاف می نشستند و پیامبر من نکرده بودند، مگر باره که پیامبر حس کردند که آنها فقط به خاطر نزدیک شوی به پیامبر چند نفر اطراف پیامبر آمدند، نه به خاطر اعتکاف و به خاطر ثواب. در این وقت خودشان زنهایشان را نه، خودشان اعتکاف را ترک کرده بودند. به فکرم در درس صحیح بخاری همین حدیث را گرفته بوده. و در وقت اعتکاف عموما به همسر نزدیکی کردن، حتی به آغوش گرفتن هم عموما جایز نیست. و الله میگوید تلک حدود الله فلا تعتدوها، این حدود الله هست، این سرحد الله هست. در ماه رمضان روزانه نزدیکی نکردن به همسر، در وقتهای اعتکاف نزدیکی نکردن، روزانه نخوردن و ننوشیدن، اینها چی است؟ حدود الله هست، اینها از قانونهای الله هست. میگه فلا حتی نزدیکی نکنید برای شکستن قانون الله، برای نزدیک شدن به سرحد الله حتی نزدیکی نکنید، یعنی فکرم نکنید که شما یکی به گناه دست بزنید. کذالک یبین الله لكم کذالک یبین الله آیاته للناس لعلهم یتقون، همین گونه الله بیان میکند آیاتهایش را برای مردم تا اینکه آنها تقوا کنند، پرهیز کنند. خواهران عزیز، باز از نو در همین آیت هم پروردگار بعد از روزه کلمه تقوا را آورد. چه خیلی که گفتم روزه سبب می شود که اگر شما در حقیقت همون گونه که باید روزه بگیرید، تقوا برایتان نصیب می شود، آرامش برایتان نصیب می شود، بالای زبان و بالای شکم و بالای شهوتتان حاکمیت کردن در شما پیدا می شود اگر به خاطر الله روزه گیرید که این یک تقوا هست، یک درجه بالاترین است. اکنون با همین آیت 187 تمام می شود و خواهران عزیز بیایید یک بعضی مسئله ها را در همین بابت روزه بگیریم که پیامبر مثلا طرز روزهشان چه خیلی گفتیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم مرد وقتی آمده میگوید، حدیث در بخاری است که من هلاک شدم و در ماه رمضان به زنم نزدیکی کردم. پیامبر میگوید 2 ماه روزه بگیر، که او میگوید من از جهت سلامتی و جسمانی نمیتوانم. بعد پیامبر میگوید اگر این خیل باشه تو چیکار کن؟ به 60 قم بغل طعام بده. با خام طعام دادن 90 کیلو حساب می شود. یک بار اگر جمع کرده باشد که او به این هم قادر نیست و پیامبر به او مقدار زیادی خرما داده، میگن این را تقسیم کن. و او میگد این خویشاوند و اهل بیت خودم خیلی قم بغلند که پیامبر خنده کرده، میگن به آنها بده که این مهربانی پیامبر به او بود. اما مثلا تو وقتی گناه کردی در رمضان برده به خانوادت نمیدی، کفارت رو به محتاجان و بیچاره ها میدی. خیلی گفتم زنک هم اگر بریزاگی باشد در نزد جمهور علما او هم کفارش رو میدهد، اما ندانسته، بخبر، هیچ نفهمیده یا با یک نگاه یک مثلا احتلام شد که غسل برایش فرض شد، انشالله باقی ندارد. خوردن هم به همین داخل میشود یا نه؟ یعنی شما برعلا خوردید، همین خیلی روز رمضان تمام من روزم رو میشکنم گفتید و خورده، در نزد جمهور علما این هم شما اگر برعلا روزتون رو شکسته باشید مثل جماع کردن کفاره میدهید. در نزد جمهور علما از جمله مذهب ابو حنیفه رحمت الله علیه. بعضی علما هستن که میگن نه خوردن مثل جماع کردن نیست، اما هر دویش هم روزه شکستن و حدود الله را پایمال کردن یا گفتیم حرمت ماه رمضان را ندانستن که هست. جمهور علما میگن تو برعلا قصدن وقتی روزت رو شکستی، چی با خوردن، چی با نوشیدن، چی با همخوابگی کردن، کفارت 2 ماه پی در پی روزه است، یا اینکه چیکار کردن 60 قم بغل را سیر کردن یا 60 قم بغل را سیر کردن. اما الحمدلله رحمت پروردگار است که کسی ندانسته بخورد، ندانسته بنوشد، در این وقت او چیکار می شود؟ پروردگار میگه رزق پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن رزق الله هست که الله به او رزق داده است، یعنی در این وقت اصلا روزش نمیشکند. مادامی که به سری خورد هم مادامی که تماما نمیدانست و بخبر خورد و یا بخبر نوشید، در این وقت انشاءالله باقی ندارد. و درباره خودی دعا خواهران عزیز در درس پیشتر خیلی زیاد صحبت کرده بودیم که
در وقت افطار کردن دعا اجابت است و یکی از سنت های روزه خوردن را اینجا آوردگی هستند که پیامبر صلی الله علیه و سلم در کتاب های سنن ابو داود و نسائی اینها آوردگی هستند که پیامبر روزه شان را یا با خرماهای توقه یا یک یا سه تا خرماهای توقه میکشودن یا اینکه با آب، یعنی روزه کشودن با آب یا با خرما این چه است؟ سنت است. این سنت است که به خاطر سنت را پیروی کردید و یا دعاهایی که پیامبر میکردن اللهم لک صمت و علی رزقک افطرت و بک آمنت، با این دعاها اگر روزتان را کشاده چه است؟ سنت است. و یکی از سنت ها خواهران عزیز یا گفتم یکی از عمل های ثواب درباره قرآن خواندن درس گذشته گفته بودیم، خطا نکنم آره، که ماه رمضان ماه قرآن است، برابرش قرآن خواندن را فراموش نکنید که پیامبر هر رمضان قرآن را ختم می‌کردند و کوشش کنیم همین رمضان با تفسیرش خوانیم، تفسیرهای کوتاه باشد. هم یکی از ثواب‌های بزرگ دیگری رمضان خواهران عزیز این افطار دادن است. افطار دادن است که پیامبر میگن کسی به یک روزه‌دار اگر افطار دهد مثل او اجر میگیرد و اجر آن روزه‌دار اصلا کم نمی شود. افطار دادن به یک روزه‌دار خیلی ثواب دارد. اما مشکلی این است که خواهران عزیز ما طرز افطار دادن اما فقط همین است که به خانه جیغ میزنیم، مهمان میکنیم. بعضا می شود که نماز تراویح هم بدن نمی رویم، نماز تهجد هم نمی خوانیم، برای اینکه به افطار آمدند و 5 ساعت 6 ساعت 7 ساعت نشستند. لیکن به من طرز افطار دادن مصر در مصر خیلی خواهرایی که در مصر زندگی کردند و میکنن میبینن انشالله خیلی به تقوا نزدیک و گفتیم از ریا دور است. در ترکیه هم همین خیلی کسی افطار دادنی شد خواهران عزیز حتمی نیست به خانه اش جیغ زند. شما میتوانید به خانه یک هم بغل برده خوراک پختگی دهید، حتی میتوانید خوراک پخته تقسیم کنید. مثلا در ترکیه در کوچه ها میدهند، در کوچه ها چادر رمضانی میگویند، چادرهای رمضانی یا دسترخوان‌های رمضانی که خواهد در آمده خوراک خورده میرود. یا در مصر مثلا به مسجد آمده در مسجد به همه تقسیم میکنن یا در جایهای سیر آدم می ایستند. در ما فقط حتما باید به خانه ما صدا زنیم و این هم الکی باید کرپچه نو کنی و قالین نو کنی و 1001 یعنی انسان هایی که افطار میدهند از این که به خاطر رضایت الله و ثواب زیادی مردم دیگر دسترخوانم رو ببینند و خیلی به من هوس کنند و به کرپچه و به قالینم نگاه کنندشون زیاد است که سبحان الله این هم الک یک ریا می شود. شما به خاطر الله به یک گرسنه اگر یا گفتیم به یک روزه‌دار افطار دادنی هستید اون رو هم با نیت خالص و طرز کنید که بر ریا آمیخته نشود. که کاش در ما هم دستر مائدة الرحمن میگویند در دولت های عربی دسترخوان های رحمانی در کوچه ها باز میشد، در باغ ها باز میشد، در حولی های بیمارخانه باز میشد که کی خواهد میخورد و بدون ریا و بدون خودنمایی بود. که یعنی افطار روزه کشایان یا گفتیم به روزه‌داران افطار دادن هم بر ریا خیلی آمیخته است که انشالله در این باره باز وسیع‌تر در یکان چیز صحبت میکنیم، در یکان صحبت. مسئله دیگر خواهران عزیز مسئله اعتکاف زنها گفتیم. اعتکاف اگرچه 1 ساعت و 2 ساعت باشد هم در نزد بعضی علما جایز است. تو نیت کرده که من امروز در ماه رمضان علل خصوص در شب‌های قدر 4 ساعت در مسجد می نشینم، 3 ساعت می نشینم، از پگاهی تا عصر می نشینم و از شام تا وقتی تراویح می نشینم، انشالله ثوابش رو می گیرید. یعنی همین سنت رو هم خواهران عزیز بیاید این رمضان زنده کنید. مسجد از شما دور باشد هم به خاطر الله 1 روز به مسجد سفر کنید، برای اینکه اعتکاف فقط در مسجد ممکن. در خانه اعتکاف نشستن جایز نیست. اعتکاف حتما باید در مسجد باشد، اون هم در مسجدهای کلانتر شما اعتکاف نشینید. کسایی که شرایط دارند و رفته نشینند خواهرها همین سنت را 1 بار احیا کنیم به خاطر الله. ببینید که چقدر لذت دارد به خاطر الله چند ساعت دنیا رو کلا ترک کردن یا حتی 1 شبانه روز کلا ترک کردن و فقط در مسجد نشسته عبادت کردن. در وقت اعتکاف خوردن و نوشیدن و یک صحبت کردن، البته غیبت و
گپ‌های بیهوده نباشد با اونی که در نزدت هست جایز است. فقط مدت تو گویا چه خیلی گفتم با دنیا قطعی رابطه میکنی و عبادتی پروردگار نیت کرده می نشینی. و مسئله دیگر مسئله روزه بعد از رمضان است که روزه چی میگویم روزه شوال که الله نصیب کرده باشد در آن جداگانه یگان بار انشالله صحبت میکنیم یا کوتاه صحبت کرده به گروه ها روان میکنیم. این بود آیت آخرانی درباره روزه داری که بعد از این میتوانم سوالاتتان را بگیرم.